4K ضبط کردن ویدیو یک سری چالش هایی داره که من تو این ویدیو میخوام در مورد این چالش ها با شما صحبت بکنم، شاید پشیمون بشید. سلام به شما دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. موضوع صحبت در مورد چالش های ضبط ویدیوی 4K برای مخصوصا یوتیوب هست، به خاطر اینکه من پلتفرم اشتراک ویدیوی دیگه غیر از یوتیوب نمیشناسم که 4K رو پشتیبانی بکنه. توی پلتفرم های ایرانی که اصلا تعطیلن، هیچی در موردشون صحبت نمی کنیم. پلتفرم های خارجی هم که اون پلتفرم یا وبسایتی که ایرانی ها روش خیلی فعال هستن یوتیوب هست. بقیهش رو من ندیدم که کامیونیتی فارسی زبان آنچنان قدرتمندی داشته باشه. بنابراین اختصاصا در مورد یوتیوب با هم دیگه می‌خوایم صحبت بکنیم و 6 تا چالنجی که ضبط ویدیو به صورت 4K برای شما درست میکنه. یه اظهار تأسفی هم من بکنم، این بحثی که ما الان داریم میکنیم شاید مثلا 4-5 سال پیش توی کامیونیتی انگلیسی زبان داشت مطرح میشد و ما متاسفانه یه چند سالی عقب هستیم از داستان. نمیدونم، شاید به خاطر سرعت اینترنت، شاید به خاطر تجهیزاتیه که گرون هست، مثلا مانیتورهای 4K البته خیلی هم دیگه واقعا گرون نیست، شما برندهای ایرانی هم میتونید بخرید و قیمت آنچنان بالایی نداره. حالا به هر طریق 6 تا چالش هست. بریم سراغ چالش شماره 1 و اون بحث پیرایش و آرایش هست. شما توی ویدیوهای 1080p خیلی نباید نگران این می بودید که حالا مثلا من صورتم رو اصلاح کردم، این قسمت صورتم آنکارد شده یا نه، آیا دونه های جوانه های خیلی کوتاه ریش که روی صورت آقایون این قسمت ها هست و حالا آقایون شیوش میکنن برای ویدیوهای 1080p خیلی مهم نبود، اما توی 4K مهمه. برای خانم ها اگر آرایشی میخواید انجام بدید که مشکلات رو بپوشونه توی 4K باید به طریق اولا این کار رو انجام بدید، به خاطر اینکه ریزترین جزئیات صورت شما کاملا مشخصه، مخصوصا اگر حالا دوربین کم جلوتر باشه یا با فاصله کانونی تلفوتو بخواید ویدیو بگیرید. این خیلی خودش رو نشون میده در صورتی که کم و کاستی وجود داشته باشه. به همین دلیل خیلی مهمه که قبل از ضبط ویدیوی 4K یه دستی، چه مرد چه زن، کودک بزرگ، هر کسی به سر و صورت خودشون باید بکشن، به خاطر اینکه اگر مشکلی وجود داشته باشه کاملا مشخص و هویداست. مورد بعد در مورد فوکوس های بسیار دقیقی هست که ویدیوی 4K میطلبه. وقتی ما روی 1080p داریم با هم صحبت میکنیم یا فول HD، حالا اینکه من فوکوس روی چشمم باشه یا دوربین اشتباه بکنه، مثلا بیاره رو میکروفون فوکوس رو انجام بده، اگر تولید محتوا کننده باشید میدونید این داستان همیشه پیش میاد. خیلی مهم نیست روی 1080p، چون حالا انقدر فاصله زیاد نیست و انقدر تصویر با کیفیت نیست که مخاطب بخواد متوجهش بشه. اما وقتی در مورد 4K داریم با هم صحبت میکنیم، فوکوس من توی فاصله دوری که الان دوربین از من داره و لنز وایدی هم که من دارم استفاده میکنم، توی همچین حالتی هم اگر من فوکوسم جای اشتباهی قرار بگیره مخاطب متوجهش میشه، چون دارم 4K فیلم برداری میکنم. من همیشه حواسم هست که خیلی جلوی میکروفون نیام. چرا؟ چون دوربین یهو ممکنه روی میکروفون من فوکوس بکنه و یه شارپنس خیلی زیادی روی گریل میکروفون من ایجاد میشه و توی ویدیوی 4K این کاملا تو ذوق مخاطب میزنه. برای من همیشه سعی میکنم فاصله‌ام رو با میکروفون حفظ بکنم، خیلی نمیام جلو که نقطه فوکوس چشم من با نقطه فوکوس میکروفون برابر بشه و داستان درست بکنه. بنابراین حالا هر دوربینی که دارید استفاده میکنید، اگر مود فوکوسی داره که روی چشم‌های شما میتونه قفل بکنه، حتما این کارو بکنید. معمولا حالا دوربینای سونی رو دارم میگم، دو حالت داره. یکی این که چشم شما رو روی پرایورتی قرار میده، اولویت قرار میده چشم شما رو، به بقیه صحنه هم حواسش هست. یکی این که فقط روی چشم شما فوکوس میکنه، اگر چیزی غیر از صورت شما نبینه کلا فوکوس انجام نمیده. من خودم همین الان روی مود فقط چشم هستم، به خاطر اینکه به هیچ چیز دیگه توجه نکنه دوربین و فقط روی چشم من فوکوس بکنه. تازه من هم فاصله دوربینم زیاده از من. بذار الان تست بکنیم ببینیم چقدره. من هنوز دستم نرسیده، الان
شاید مثلا این قدم فاصله مونده بود تا دست من به لنز دوربین برسه و روی فاصله کانونی 24 میلیمتر هستم که فاصله کانونی وایدی محسوب میشه. بنابراین تو همچین حالتی خیلی مهم نیست که فوکوس اینجا باشه یا اینجا باشه، اما چون دارم 4K ویدیو میگیرم تو این حالت هم بسیار مهمه. بریم سراغ مورد بعدی. چالش سومی که ممکنه برای ما اتفاق بیفته خطای مویره هست. چیه؟ توضیح بدم براتون. بعضی وقتا پیش اومده براتون، حتما دیدید پیرهنی پوشیدید با پترن بسیار ریز، اون بافتی که اون پیرهن ازش تشکیل شده خیلی ریزه و یه حالت عجیب غریبی ممکنه ظاهر بشه توی تصویرتون. اون میشه خطای مویره. نمیگم توی 1080p وجود نداره، ولی وقتی شما دارید با رزولوشن 4K فیلم برداری میکنید اون خطا بسیار بسیار بیشتر خودش رو نشون میده. توی مورد قبلی من مثال زدم از میکروفونم که خیلی نمیام جلو که مشخص نشه شارپ بودن زیاده. این شارپ بودن زیاده میکروفون باعث ایجاد خطای مویره میشه. بنابراین من اگه بیام جلو، دوربین الان داره رو چشم من فوکوس میکنه، چشم من دقیقاً همتراز با این میکروفونه. رو این فوکوس نکرده، رو چشم من فوکوس کرده، حالا دست بر قضا رو اینم افتاده فوکوسش. اینجا ممکنه خطای مویره برای تصویر من اتفاق بیفته به خاطر اینکه پترن بسیار ریزی داره این میکروفون و این اصلاً خوب نیست. بنابراین اگر شما ویدیوی 4K ضبط میکنید مراقب باشید چی میپوشید، مراقب باشید چی توی صحنتون هست، مراقب فوکوس هاتون باشید. و این هم از مورد سوم. بریم سراغ مورد چهارم. مورد چهارم در مورد 60 فریم در ثانیه میخوایم صحبت بکنیم. یکی از قابلیت‌های خیلی خوبی که یوتیوب داره و برای امثال من که خیلی آدمای حوصله داری نیستیم و میدونم خیلی از مخاطبا هم همینطوری هستن، خوب هست، اینه که میتونه با سرعت تند ویدیو رو پلی بکنه حداکثر تا 2 برابر. خب حالا چه ربطی به 60 فریم در ثانیه داره؟ شما اگر ویدیوتون HD و به بالاتر باشه و اصل ویدیو 60 فریم در ثانیه باشه، شما وقتی بخواید با دور تند پلی بکنیدش پهنای باند خیلی زیادی ازتون میگیره. بنابراین ممکنه حالا چون VPN هم دارید استفاده میکنید نتونید یک ویدیو رو با رزولوشن 4K و با سرعت 2 برابر پلی بکنید. هی لگ بزنه، هی قطع بشه، هی دوباره مجبور بشه بافر بکنه و اذیتتون بکنه. من این کار رو همیشه خود من انجام میدم که ویدیوهام رو حد اکثر روی 30 فریم در ثانیه خروجی میگیرم که اگر هم کسی خواست روی حالت 4K با 2 برابر ببینه، بیت ریت خیلی بالایی نداشته باشه اون ویدیو، آلارمم بود، بیت ریت خیلی بالایی نداشته باشه اون ویدیو که طرف مجبور بشه از روی 4K بیارش پایین‌تر و اون لذت دیدن ویدیو تو حالت 4K رو از خودش بگیره. یه نکته تریکی بود که حالا من خودم تجربه کرده بودم، گفتم شما هم بگم. نکته پنجم و یکی مونده به آخر، بحث ادیت ویدیو هست. ببینید شما وقتی از 1080p میایید روی 4K، ویدیوی شما 4 برابر بزرگ شده. شما 4 تا 1080p رو بذارید کنار هم میشه 4K. بنابراین سیستمتون باید 4 برابر بیشتر زور بزنه و هر سیستمی هم نمیتونه این کار رو انجام بده. ممکنه شما اون ویدیویی که دارید ادیت میکنید روی سیستم خودتون 1080p اون دیگه حداکثر توان کامپیوتر شما باشه و حالا شما فکر کنید بخواید 4 برابر ازش کار بکشی و پردازش بکشی. خیلی از سیستما نمیتونن. حالا شما فرض کن که یه ادیت سنگینم بزنی، پردازش صدا رو هم انجام بدی و روی اون ویدیو بخوای یک کالر گریدینگ سنگین هم انجام بدی، اصلا سیستم دیگه نمیتونه بکشه و ریل تایم هم نه تنها نمیتونید پلی بک بدید، بلکه حتی ممکنه نرم افزارتون حالا هر چیزی که هست کرش هم بکنه و هی مجبور شید دوباره باز کنید نرم افزار رو، هی کرش بکنه، هی مجبور شید دوباره باز کنید، هی کرش میکنه، آخرش بگید خدایا بس دیگه خسته شدم و دوباره عطاشو به لغاش ببخشید برگردید روی فول اچ دی. اینم یکی از چالش هاییه که وجود داره که البته چون من خودم با داوینچی کار میکنم این نکته رو فکر میکنم بارها و بارها توی ویدیوهای خودم گفتم که توی داوینچی ریزالو این قابلیت وجود داره. شما میتونید موقتا تایملاینتون رو توی رزولوشن پایینتری در تنظیمات
سیوش بکنید. مثلا من ویدیوم 4K، همه چی رو میخوام 4K خروجی بگیرم، موقتا میام تایملاینم رو روی 1080p میذارم، کارامو میکنم، همه چی سریع. اون لحظه آخر که خواستم خروجی بگیرم تایملاین رو دوباره برمیگردونم روی 4K، همه چیز آپسکیل میشه. این ویژگی خوب داوینچیه و خروجیم رو میگیرم. این چالش شماره 5 بود که راه حلش رو هم توی داوینچی ریزالو به شما دادم. اگر از پریمیر استفاده میکنید من ایده خاصی ندارم، بیایید روی داوینچی ریزالو که اتفاقا من یه ویدیو دارم که در مورد مهاجرت کردن از پریمیر به داوینچی ریزالو در موردش صحبت کردم، حتما ویدیو رو ببینید. و در نهایت نکته ششمی که به ذهنم میرسه بحث داغ کردن دوربین هست و این عجب بحثیه و خیلی برای دوستان تولید کننده محتوا کابوسه که شروع میکنن ویدیو رو ضبط کردن، دوربین ارور داغ کردن میده و مجبورن صبر کنن تا کول داون اتفاق بیفته. حالا طرف تازه شروع کرده داره با هیجان توضیح میده اون مطلبی که میخواد بگه رو، باید چند دقیقه هم صبر بکنه دوربین خنک بشه. زمانی که شما روی 4K دارید ضبط میکنید به خاطر اینکه پردازنده دوربین بسیار بیشتر درگیر هست و داره فعالیت بیشتری انجام میده، اون زمانی که دوربین داغ میکنه و مجبورید بعدش کول داونش بکنید، اون زمان کاهش پیدا میکنه. یعنی خیلی سریعتر دوربین شما ممکنه داغ بکنه، مگر اینکه از دوربینی استفاده بکنید که سیستم تهویه داره که اونم توی دوربین های سینمایی معمولا اتفاق میفته. بنابراین اگر میخواید ویدیوی 4K بگیرید باید یه فکری به حال خنک کردن دوربینتون بکنید، یا اینکه ویدیوهای خیلی طولانی رو نگیرید، یا اینکه برید سراغ دوربینی که حالا حتی اگرم سیستم خنک کننده نداره، برید توی کامیونیتی ها و ریویو های اون دوربین رو بخونید، ببینید که بحث داغ کردنش به چه صورته. چون اگر قرار باشه طولانی مدت ویدیو ضبط بکنید، قطع به یقین این داستان اعصاب شما رو خواهد جوید. و این کل چیزهایی بود که من میخواستم بگم. موفق باشید و خدا نگهدار.